با اعدام گل و قتل چکاوت نمیتونی بترسونی کسی رو. قناری عمریه از توی زندون میخونه نغمه آزادگی رو. رجز میخونی از مرگ و مجازات، رجز میخونی از زنجیر و میله. تموم ترست از اینه ببینی که پروانه نمونده توی پیله. بترس از من اون پروانه هستم. بترس از من که آزادی صدامه. بترس از من شب ترسوی بزدل که خونه اون قناری تو رگامه. بترس از من اون پروانه هستم. بترس از من که آزادی صدامه. بترس از من شب ترسوی بزدل که جای خون اراده تو رگامه. بترس از من، بترس از من، دیگه چیزی ندارم که ببازم. بترس از من، بترس از من، میخوام با جرأتم رویا بسازم. دیگه آب از سر دریا گذشته، دیگه چیزی ندارم که ببازم. دیگه وقتش رسیده تا ببینی میخوام با جرأتم رویا بسازم. میخوام مردم بشم، قانون بپوشم، لباس رعیت و از تن درارم. میخوام تو خاک تاریخ سیامون نهال روشنایی رو بکارم. بترس از من اون پروانه هستم. بترس از من که آزادی صدامه. بترس از من شب ترسوی بزدل که جای خون اراده تو رگامه. بترس از من، بترس از من، دیگه چیزی ندارم که ببازم. بترس از من، بترس از من، میخوام با جرأتم رویا بسازم. بترس از من، بترس از من، دیگه چیزی ندارم که ببازم. بترس از من، بترس از من، میخوام با جرأتم رویا بسازم. میخوام با جرأتم رویا بسازم. اتحاد روزهاییم، دریاییم. میدون جنگه، اثر رنگی هستی، بیا که بدون تو یه خونه لنگه. میدون جنگه، بیا که وقت تاختن تو دل دشمن بدون ترسه. میدون جنگه، دارا و ندار، اثر قوم و تبار مثل فشنگ قطار. میدون جنگه، تیغه شمشیر عشق، شهامت و زین کن و جنس سپر وفا. فصل اتحاده، مرگ اختلاف، افتخاره تکه کنم به هم وطن بشم تکه گاهش. شروع خروش و طغیان مردمه، چشم ساره فصل سمزداییه. وسط باز و حزب باد هر تفکری که داری با هر دین و آیین. کنارمون 20 سالها کنارت ایستادیم، ما نعره خشم هزار بی صداییم. شورشی کمریشه انقلابی داریم.
عرب و آشوری، ارمنی، ترکمن، مازنی، سیستانی و بلوچ و تالش و تات و آذری، کرد و گیلک، یور، فارسی، قشقایی. ما اتحاد رودهاییم، دریاییم. ورزشکار و هنرمند، دست فروش تا کاسب، از محصل و معلم، مهندس تا کارگر، میکنیم کرگوش دیکتاتور رو با ساز حق. زن زندگی آزادی، میجنگیم تا پای مرگ. شونه به شونه، پا به پا، دیوار دفاعی. باورم به هم بستگی مثل ایمان الهی، مثل مسخ دین، مثل مجنون بی باکسینه چاکی میران. تومه مطیع این بیگانه ها نیست. میدون جنگه، اثر رنگی هستی، بیا که بدون تو یه خونه لنگه. میدون جنگه، بیا که بخت تاختن تو دل دشمن بدون ترسه. میدون جنگه، دارا و ندار، اثر قوم و تبار مثل فشنگ قطار. میدون جنگه، تیغه شمشیر عشق، شهامت و زین کن و جنس سپر وفا. دستای گره تو دست هم، جهان تو دست ما. دانشجوی قهرمان تا خیابون و رپ فارس. ایران و فروختن رفیق، رفت خونت به باد. وقت تصفیه است میذاریم جلوشون صورت حساب. میدون جنگه، خورشیدو گرفتن، خواب خوش به شب نذاریم براشون. نه تلاطمم، موج دارم، پشتبانم به ایرانه. به میلیونه بدهکاریم، به این خونه آزادی رو آبادی رو بدهکاریم. و شادی رو واسه دیکتاتور و شغالاش و حامیاش، بند و گرفتاری رو. میدون جنگه، جان ازم پا پس نکش. با جنم با هم تهش رو میبینیم چون فتح میکنیم. میبینید که جنگی شدیم، چه نسلی تولید کردید که ریز و درشتش هم ضدتن بی باکه. تشه یه جور آزادی از زندگی سیرابه. شکوه ما اتحاد آینده‌تون سیاهه. شبح میشیم تو شب، کابوس میشیم براتون. در پس این دوزخ فانوس دیدیم در آن سو. دار جلو دارم نیست، نه سرکوب و نه قانون. نره میکشم و میام جنگجوی پر هیاهو. میدون جنگه، اثر رنگی هستی، بیا که بدون تو یه خونه لنگه. میدون
درودهای من رو پذیرا باشید بینندگان عزیز تلویزیون حزب کمونیست ایران و کامله. یک بار دیگر با پخش زنده ویژه پوشش اعتصابات و اعتراضات سراسری در ایران در خدمت شما عزیزان هستیم. شما میتونید با شماره تلفنی که روی صفحه تلویزیونتون گذاشته شده در طول شبانه روز از طریق تلگرام تصاویر، ویدیوها و پیام‌های خودتون رو به دست ما برسونید. امروز در خدمت رفیق فریدون ناظری هستیم برای ارزیابی از اعتراضات و اعتصابات که میشه گفت وارد فاز انقلابی شده و ما تا چند ساعت آینده وارد 50مین روز از این انقلاب میشیم. با ما باشید. رفیق فریدون خیلی خوش اومدید. خیلی متشکرم از شما، از همکارانتون و تشکر از بینندگان. رفیق فریدون، همونطور که خب مطلع هستین، امروز یعنی تا چند ساعت دیگه 49مین روز از اعتراضات سراسری رو پشت سر میذاریم. آخرین گزارشات از این اعتراضات حاکی از چیه؟ چند روزی دانشگاه ها در خط مقدم اعتراضات هستند با شعارهای گوناگون از جمله مرگ بر دیکتاتور و دیگه اینی که تحصن کردن روبروی نیروهای مسلح و حراستی ها و اون استادانی که خودشون رو بسیجی میدونن، اون کارمندانی که خودشون رو بسیجی میدونن هستن. امروز هم این ادامه یافته. دیروز خیلی وسیع‌تر بود در دانشگاه ها، امروز یه مقدار کمتر. امروز بیشتر الان اعتراضات و تظاهرات ها و شعارگویی ها در روزهای مثلا 40 کسانی هستند که جان باختن توسط این نیروهای وحشی رژیم. ما همینجور توضیح بدم، اینایی که در خط مقدم هستن و تباهش نشون میدن و اینا به دستور خود خامنه‌ای و سلامی و این فرماندهان اصلی سپاه اینا این کارو میکنن. ما به هر حال نباید اینو فراموش بکنیم. مثلا در کرج خیلی برای همین 40 جان باخته رفیق حدیث خیلی، یعنی دو جمعیت بسیار زیادی با شعارهای گوناگون ضد رژیمی و ضد خامنه‌ای و ضد دیکتاتوری به میدون اومدن. اصلا کاملا معلوم به ترس مردم از این مزدوران شکسته. مثلا برای نمونه اینا در اکباتان همینجور دیوانه‌وار حمله تیراندازی میکنن به پنجره ها یا بمب صوتی منفجر میکنن. اتفاقا به جایی که مردم بترسن پنجره رو باز میکنن و شعار مرگ بر جمهوری اسلامی و خامنه‌ای اینا میدن. امروز هم همین ادامه داشته. گذشته از دانشگاه ها و کرج تو عراق هم ما همچنین تظاهراتی داشتیم. بازاری ها در چندین منطقه از جمله در کرمانشاه اعتصاب کردن، کاملا همدردی کردن با مبارزین و اینا. یعنی امروز هم الان مخصوصا شب که میشه دیگه اعتصابات و اعتراضات و کشمکش با نیروهای رژیم و اینا، شعار نویسی اینا زیاد میشه، دیوار نویسی ها خیلی بیشتر شده دیگه. اینی که همچنان بیانیه یه انسان‌های شرافتمند بیرون میاد، مثل وکلایی که دیروز اطلاعیه یا بیانیه بگیم دادن و از حقوق مردم دفاع کردن، گفتن خب شما رو نمیخوان دیگه. امروز 100 استاد دانشکده فنی حمایت کردن دانشجویا، محکوم کردن تباهش‌ها رو، محکوم کردن بازداشت دانشجوها رو. یکی از شعارهای دانشجوها تو این چند روز همین بوده، نفرین کردن از استادان بسیجی و این خودفروشا و اینا. به استادان شرافتمند گفتن حمایت. استاد با شرافت، حمایت. و این بیانیه نشون میده که اثباتاً جواب گرفته این شعار و 100 استاد اینجوری چیز کردن. در عرصه هنر همچنان ما میبینیم که مدام آثار هنری
بیشتر و مؤثرتر و عمیق‌تری بیرون داده میشه، چه در داخل چه در خارج. یکی از استادان موسیقی گفته بود اینه که به اصطلاح هنرمندان و رپرها رو اینا رو میگیرن، نه فقط ما رو نترسونده بلکه ما بیشتر به میدون اومدیم. مثل توماج رو مثلا گرفتن گویا شکنجه کردن، یا اینی که شایعه کردن که شکنجه شدید شده خودشون، شاید چون نمیدونم مثلا شکنجه کردن یه رپر اینجوری اینقدر مشهور اینقدر توده‌ای چقدر به ضررشون تمام سرکوبا به ضررشون تموم شده تو این مدت، اینم به ضررشون تموم خواهد شد. مقصودم اینه که انقلاب همچنان انقلاب اینجوره دیگه، فراز و نشیب داره. فراز و نشیب داره دیگه. اینی که بخشی خسته میشن، بخشی دیگه به میدون میان، اون بخش خسته میشن، بخش دیگه به میدون میان، نیروهای رژیم رو فرسوده میکنن و ما شاهد این هستیم که رژیم به طریقی عقب نشینی هم کرده. مثلا به طور برای نمونه خود خامنه یک مشت ترهات واقعا راجع به 13 آبان و راجع به این جنبش و اینا گفت، در این حال گفت مردم اعتراض دارن، میدونید تو یک کلمه، ولی نمایندهش تو دانشگاه آمار داد که بله مردم معترض هستن. منتها اولا گفت 85% مردم نیومدن به خیابون اعتراضشون بیان کنن ولی معترضن، نگفت اونا معترض نیستن. دیگه اینکه اعتراضات رو محدود کرد به معیشت، از جنبه سیاسی و ایناش گذر کرد اومد به معیشت. یعنی ما شاهد عقب نشینی های اینجوری هستیم. میدونیم قبلا هم اون دو فرمانده جنایتکار در زاهدان رو برداشتن، آیا دادگاهی میکنن یا نه بستگی داره به مشت محکمه انقلاب. دیگه این که بعضی از فرماندهان خود را برداشتن. میدونیم از قبلا هم همون جانی که یکی از کسانی بود که موجب مرگ مهسا شد اونم برداشتن. یعنی از این ور چیز میکنن، عقب نشینی های میکنن، از اون ور ولی توحش خیلی بالاست. دیگه اینه که دستمزد این سرکوبگران رو زیاد کردن، 20% تا 2 بار اضافه کردن. این اخیراً در مجلس 20% اضافه کردن، ولی خب گفتن برای معلمین و بازنشستگان اینا مثلا حقوق زیاد میکنیم اینا. یعنی مقصودم اینه که این وضعیت ما میبینیم، اینه که شکی در این نیست که در بالا اختلافات زیاده، اختلافات حتی اونجوری هست که بخشن مخالف این توحشن، بخشن یعنی اون موضعی که خاتمی گرفت که از دو طرف چیز کرد، گفت خشونت از دو طرف بده. کسی باید البته بهش بگه، اون البته میدونه که مردم خشونتی ندارن، تو خشونت میکنی ما دفاع میکنیم از خودشون. ولی اینو یعنی مقصودم رفتن تو اینا، بعضیا قشنگ اختلافاتشون نشون میدن. دیگه اینه که خب ما قبلا هم گفتیم خانواده هاشون همینجور دارن، این مخصوصا این قدرت مدارا اینایی که در حکومت همینجور دارن بیرون میفرستن. انقلاب همچنین زنده است. بله، از دستمزد گفتین، این که خب میخوان گفتن که دستمزد معلمان و بازنشستگان اینا رو اضافه میکنیم. ما میدونیم که همه اصناف و همه کارگرها در سطوح مختلف خواستهاشون از خواستهای صنفی فراتر رفته و به خواستهای کاملا سیاسی بدل شده مطالباتشون. اینکه بخوان دستمزد رو اضافه کنن یا اینکه بخوان خواستهاشون رو در چارچوب اضافه دستمزد و مطالبات مالیشون مطرح کنن، به نظر شما این عقب‌گرد نیست برای این جنبش؟ به نظر من ببینیم تجربه تاریخی چی میگه. اولا حتما باید انقلاب با شعار نان کار آزادی که در گام اول و نان کار آزادی و حکومت شورای در گام بعدی، ولی فعلا نان کار آزادی رو که کارگران 7 تپه مطرح کردن، واقعا این شعار خیلی ضروریه. برای اینکه کارگر باید دستمزدش زیاد شه، یک ثروت عظیم در دست رژیمه. تو صندوق توسعه ملیشون خودشون گفتن 1400 میلیارد دلار پول دارن.
30 میلیارد دلار درآمد نفت دارن همیشه. البته ما 1400 فکر کنم 140 میلیارد دلار، دقیق یادم نیست، فکر کنم 140 میلیارد دلار. دیگه اینه که ثروت بسیار عظیمی در اون مافیای خامنه‌ای هست. این بخش خصولتی که سپاهیان باشن همینجور غارت کردن بردن بخش خصوصی، این پولا باید از چنگشون در بیاد دستمزد کارگر بشه. بعد نان کار آزادی یعنی کارم برای کارگر بیکار هم، یعنی دوباره نان برای اون هم. خب تازه بعدش آزادی این شعار. اما تجربه تاریخی چی میگه؟ در زمان حکومت پهلوی وقتی که حکومت نظامی رو در 17 شهریور اعلام کردن، در 18 شهریور دیگه علنی شد حکومت نظامی، تازه کارگران تازه اون وقت به عنوان طبقه، به عنوان کارگر شاغل، به عنوان کسی که میتونه تولید رو بخوابونه، خدمات که نیاز فوری مردم نیست اینا رو بخوابونه، اضافه کردن دستمزد رو. مخصوصا من یادمه دستمزد کارگر نفت رو زیاد کردن، بلافاصله گفتن که این تانک هایی که به مراکز نفتی فرستادی و این نیروهای نظامی و این نیروهای حکومت نظامی باید برن بیرون از مراکز نفتی. وقتی که اون انجام گرفت تازه گفتن باید حکومت نظامی تو لغو کنی. یعنی در دوره انقلاب دستمزد و این چیزهای صنفی در عمل خیلی سیاسیه، هرچند از ابتداش هم به یه معنی طبقاتی سیاسیه، ولی اینجا دیگه خیلی سیاسیه. به نظر من نه تنها ضعیف نمیکنه، نه تنها به عقب نیست، بلکه بسیار ضروری هم. کارگر خب میدونم یکی از راه حل ها اینه، مثلا فرض کن صندوق‌های عظیم و بسیار ثروتمند اعتصاب درست کنن، تشکلی معتبری که اینو اداره بکنه، درست کنن یا داشته باشن یا اگه دارن تقویت بکنن. میدونم اونا هست، بعض راه حل‌های دیگه هست، ولی ثروت عظیمتر دست کابینه است، ثروت عظیمتر دست دولته که بزرگترین کارفرماست، ثروت عظیمتر دست این سپاهیانی که بهشون میگن سرمایه خصولتی، سرمایه خصوصی هم که حالش معلومه. ثروت اونجاست. این ثروت و انقلاب باید با قدرت به دست بیاره. ما فراموش هم نکنیم که این تجربه‌ای که من صحبت کردم در مورد کارگران نفت، خود این حاکمین همین خامنه اینا دارن این تجربه رو، میدونن دستمزد اضافه کردن و عقب نشینی در برابر کارگر مثل اینه که چیز بنزین بریزید رو آتششون، اینو میدونن. اما به نظر من اگر انقلاب اینقدر قدرتمند بشه، چنان که نمایندش تو دانشگاه میگه اعتراض هست، وضع معیشت فلانه، فقط اون نیست، خیلی ها میگن از خودشون ممکنه این کار رو بکنن و این کار رو بکنن، اون وقت طبقه کارگری که در فقیرانه ترین شرایط نگه داشته شده تو ایران به خودش میاد. کارگر سیر انقلابی تره، سیاسی تره، فکرش بهتر کار میکنه. کارگری که بچهش رو مجبور نیست بفرسته تو خیابونا، کارگر کودکش بکنه، خونه امنی داشته باشن، یه زندگی مناسب داشته باشن، نسبت به کارش امنیت احساس بکنه، این خیلی مبارزه قوی تری خواهد شد و این اتفاق خواهد افتاد به نظر من. منتها دیر شده، باید همین الان شعار نان کار آزادی رو میدون بیاریم. تازه کارگران وقتی که از این عبور کنن میگن نان کار آزادی حکومت شورایی، که بسیار مهمه، چرا که حکومت بعد از سرنگونی جمهوری اسلامی رو تعیین میکنن. بله رفیق فریدون، همین کارگرها، همین بازنشسته ها که الان ازشون داریم حرف میزنیم، 2 سال پیش که دست به اعتصاب زدن و بازنشسته ها به خیابون اومدن، دانشجوها ازشون پشتیبانی کردن با شعار فرزند کارگرانیم کنارشان میمانیم. امروز میبینیم که این فرزند کارگران در سراسر ایران در صف اول مبارزه هستش و روزانه در دانشگاه‌های مختلف ما شاهد هستیم که چطور به طور گسترده دانشجوها که از اوایل حرفتون هم بهشون اشاره کردین که مبارزه میکنن. نظرتون راجع به این که الان کارگرها میگین که دیر این شعار و باید کارگرها بیرون بیان، کارگرها از دانشجوها حمایت کنن، و نظرتون در مورد روند رو به گسترش حضور دانشجوها در این انقلاب چیه؟ این نکته بسیار مهمیه که شما بهش اشاره میکنید.
اینی که ما فرزندان کارگرانیم در کنارشون میمانیم، در دوره‌ای که اونا در میدون اعتصاب وسیع علیه نه فقط دولت، علیه اون زالوهای که به اصطلاح کارگر در واقع پیمانکارا، علیه اون زالوها بیرون ریختن اونا، بیرون ریختن حراست، اینی که حراست حق نداره امنیتی بکنه محیط ما رو، این خواسته بود آزادی زندانیان سیاسی. اون وقت دانشجوها به درستی اومدن گفتن ما فرزندان کارگرانیم، در کنارشان میمانیم و دیگه اینی که دانشجو، کارگر، متحد، اتحاد. این بوده. به نظر من الان کارگران گفتم هنوز به عنوان آحاد هستن در میدون، خیلی هم وسیع هستن، بیکاران، حاشیه نشینان، کسانی که مال ساختمانن، روزانه کاری گیر میارن، اینا هستن. اما اینی که به عنوان طبقه، اونم ایجاب میکنه بازم کارگرها سریعتر بیان. از این برم دانشجوها باید این شعار نان کار آزادی رو پرچم بکنن، یعنی در کنار شعارهای اصلی. الان مثلا شما ببینید شعار اینی که زنها باید حقوق برابر داشته باشن از چیز فراتر رفت، از سوزاندن روسری و حجاب و اینا، اون از اون گذر کرد، ولی این شعار هنوز مونده، هنوز مهمه و اینم همینجوره. یعنی تو در زمان شاه هم وقتی دستمزد اضافه کردن یک ذره شعار مرگ بر شاه کوتاهی نیومد، اینجا هم همینجوره، شعار مرگ بر دیکتاتور بدن، مرگ بر خامنه‌ای بدن، مرگ بر جمهوری اسلامی بدن، ولی اینا رو هم باید مطرح کنن. مقصودم اینه که کارگرها تا حالا چندین اطلاعیه بیرون اومده، چندین بیانیه بیرون اومده، اینها گفتن که فرزندان ما رو دارید میدنید، فرزندان ما رو دارید بازداشت میکنید، فرزندان ما رو دارید میکشید، ما قبول نمیکنیم، اگه ادامه بدید ما با اعتصابمون بهتون جواب میدیم. منتها چرا اعتصاب رو اعلام کردن روز شنبه گذشته، ولی خودشون گفتن آمادگی کامل، تهیه کامل، اینا رو برش تدارک ندیده بودیم، اینو دارن میکنن. به نظر من یکی از کارهایی که تمام شرافتمندانی که در خارج زندگی میکنن، چه ایرانی چه غیر ایرانی، که حمایت میکنن از این جنبش در سطح 150 شهر، در سطح هزار نفر، مثلا در تورنتو 50,000 نفر، خب اینا باید کمک مالی بکنن. منتها کمک مالی هم اینجور ساده نیست، باید یه تشکلی باشه، یه آدم معتبر صاحب نام باشه که مطمئن بشن پول به دست کارگر میرسه. پول خطرناکه. منظورتون صندوق اعتصابه؟ صندوق اعتصاب هر چی اسمش رو بذاریم، پول جمع بکنن برای این کارگران، خودشون هم بیان برای این. مقصودم اینه که دانشجوها هم باید از این ور این شعارم بلند کنن، در کنار فرزندان کارگرانیم، در کنارشان میمانیم و این کارگران باش مبارزهشون با اعتصابشون، با حضورشون، حضور معلوم که این کارگر نفته، این کارگر هفت پس، کارگر فولاد اهواز، این کارگر مثلا ماشین سازی ها، خودرو سازی ها، با اینا جلو بیان حمایت بکنه از دانشجوها. خیلی جنبشو از هر نظر تقویت میکنه و سبب میشه که الان مثلا میبینی این همه هنرمند، این همه وکیل، این همه نویسنده، این همه موزیسین حمایت میکنن، اطلاعیه میدن و چیز مینویسن، مطلب مینویسن، بیانیه مینویسن، اینا هم وسیع‌تر میشه. ما به همه این اقشار احتیاج داریم، در این حالی که ما فکر میکنیم نهایتا کارگر اعتصاب کننده متشکل متحد شده در انقلاب این پیروزی رو عملی خواهد کرد. منتها کارگری که شوراش همینجور در شعار نان کار آزادی حکومت شورایی هست اینو متحقق کنه و یعنی از دست خواهیم داد دستاوردمون. بله رفیق فریدون، در چند روز گذشته ما اون چی که در شبکه‌های مجازی و سوشیال میدیا می‌کنیم اینه که یا از کانال‌های مختلف پخش میشه اینه که ایران دوباره اربیل اقلیم کردستان و عربستان سعودی و اینا رو تهدید کرده به اینکه بهشون حمله نظامی میشه. خب میدونیم که برای
کشاندن افکار عمومی به خارج از مرزهاست. اما خب یه بار این تجربه رو داشته و در اوایل همین خیزش به مقرات احزاب کرد در اقلیم کردستان حمله کرد. چرا این تجربه رو تکرار میکنه و به نظر شما چرا مدام داره هر اعتراضی رو به کشورهای به قول خودش بیگانه ربط میده و تهدیدهایی رو از این دست داره انجام میده؟ این خامنه ای از همون وقتی که سر کار اومده و پیش از اونم هر تحریک فکر میکنه حکومت فکر میکنه اسلام واقعا موفقه، در حالی که اسلام سیاسی شکست خورده. نه فقط الان، در دوره خمینی هم وقتی در جنگ ایران و عراق شکست خوردن، جام زهر نوشید، جام زهر شکست اسلام سیاسی. ولی این یه تضایی داده. مرحله اول انقلاب اینجوری شد، مرحله دوم این، مرحله سوم شروع خواهیم کرد، مرحله چهارم. فکر میکنه همه فدایی اسلام هن اکثرا. تو این سخنرانی اخیرش هم از این هذیان ها یا هذیان ها گفته. بنابراین هر حرکتی میشه واسش میکنه به خارج. ولی واقعا گزارشاتی که براشون میره نشون میده ما این خیلی ریشه ایه. اگه فکر میکردن ریشه ای نیست، چرا این همه کشتار میکنن؟ چرا این همه نیرو میارن؟ چرا عرب از یا نمیدونم از فلسطین آوردن، لبنان آوردن، از عراق آوردن؟ چرا اینا رو میارن؟ و پس معلوم میشه نه، حرفی که میزنه باید فریب نیروهاشه، ولی به طور واقعی میدونن که این جریان ریشه داره. اما اینا به طریق بهش میگن دیگه، اینا تبلیغات پوچ ظاهریه، فقط نیروهاشون گوش میدن. مردم هرچی از این حرفا اینا بزنن، خود اون میزنه، سلامی میزنه، فرماندهان دیگه میزنن، مقامات دیگه میزنن، نمایندهاش میزنن، نفرت مردم از اینا بیشتر میشه. اما چاره ای دارن، اینه که مربوط به در مورد حمله به حرم کردستان و حمله به عربستان، به نظر من فکر نمی کنم مثلا از نظر خودم با دستگاه تحلیلی که دارم اینا اصلا جرأت بکنن حمله بکنن به عربستان. بلایی که مؤتلفین و آمریکا در رأسش، دولت آمریکا، ارتش آمریکا بر سر صدام حسین آوردن، مثلا اینا خواهد آورد. این شوخی نیست. عربستان و کشورهای دور و بر خلیج 62% نفت چیز از این منطقه میده، البته با نفت ایران هم. اینا همینجور دیگه اونجا شوخی نمیشه که خط قرمز. بنابراین من فکر میکنم از این تهدیدات حرفای مفته. ایران ضعیفترین ارتش رو داره، سپاه پاسدارانش گندیده است. چه میتونن بکنن؟ این یکی. اما برای حریم مسئله منطقه کردستان، حکومت منطقه کردستان یا حرم، خب برای تا اونجایی که به آمریکا مربوطه، خب این هنوز عراق جز اشغال آمریکاست. از نظر قانون بین‌الملل مسئول امنیت مردم در این منطقه. منتها مثلا می‌بینی به ترکیه اجازه داده اومدن تو خاک عراق. یه وقت ممکنه این تحمیل بکنه خودش بیاد جلو. چه میکنه با نیروی پیشمرگ؟ نیروی پیشمرگ یه نیروی متحرکه، تو اینجا میام اونجا. فقط ما یه مقدار مثلا چیز داشتیم، مثل نیروهای دیگه اردوگاهی داشتیم فلان، ممکنه خونه رو خراب کن. خب خراب کن، ما خونمون رو دوشمونه. بنابراین اینش ممکنه. منتها نیروی مقابلش هم مخصوصا بعد از حمله اولیه به تمامی آماده است، به تمامی در برابر اینا گارد خودش رو بسته. و فقط اون اولیه که به ضررشون تموم شد، آبرو و حیثیتشون رفت. نیروهای خودیشون هم خسته تر شدن، نیروهای خودشون هم متوجه شدن بیفایده. گفتم الان در داخل خودشون کسان میگن این فشارهای نظامی و خشونت خیابانی اینا شکست خورده. خودشون میگه به ما اینا درد میکنه، خودشون که پخش نمیکنن. خب این هم بخششه، این کار رو بکنه دوباره طرفا. اما شما میپرسید چرا؟ وقتی که انقلاب میاد این نیروهای مرتجع، این دیکتاتورها سرگیجه بیشتری میگیرن، دچار آشفتگی بیشتری میشن، امکانات رو نگاه میکنن
همونا رو دارن، نه تبلیغشون میگیره، نه پول میتونن به مردم بدن، به کارگر بدن، به زحمتکش بدن، امکانات مردم رو فراهم کنن، چون میدونن این تقویتشون میکنه برای انقلاب. فقط برای نیروی سرکوب براشون میده. این نیروی ارتشو تازه ارتشش هم فعلا به درجاتی آوردن شنیدم من، ولی اساسا سپاه و بسیج و این مزدورانیه که گرفتن، مثل همین در کردستان مثلا، اینا در هم خواهند شکست. اینا بدنه پایینش بچهای مردم هم توی محلات مردم زندگی میکنن، نمیتونن نه فقط خودشون هم در برن، خب فامیلشون چیکار میکنن؟ فک و فامیل بیشترشون چیکار میکنن؟ همه به فکر اینا هستن. بنابراین اگه این کارم بکنه ضربه ای نمیتونه بزنه، شرمساری بیشتری برش خواهد موند و دیگه اینه که نیروهای خودش رو بیشتر به این قناعت میرسونه بابا اینا بیفایده است، ما برای چی جونمون رو خطر بندازیم برای یه مشتی که آدمی که فقط بچه هاشون 400 میلیارد دلار فقط پول نقد در بانک آمریکا دارن، الان هم هر روز با 5 هواپیما در میرن، برای چی جونمون رو به خطر بندازیم؟ بله. خب رفیق فریدون، از تجربیاتتون در انقلاب 57 گفتین که یادم دستمزدها رو اضافه کردن اینا. اگه ما بخوایم که تاریخ دوباره تکرار نشه و از بالای سر مردم یک کسی یا کسانی، حالا یه حکومتی رو برای مردم ایران انتخاب نکنن، باید کارگرها، البته مردم، همه مردم ایران و در رأس اونا کارگرها و زنان که بخشی از طبقه کارگر هستن و در کل طبقه کارگر باید چی کار کنن؟ همین حکومت شورایی که مطرح کردن، همین کار شورایی که کارگران نفت تجربهش کردن، در کارگران فولاد اهواز و هفت‌تبات شینا رو تجربه کردن، پیش بردن. کارگر امسال و کارگر 57 آسمان و زمین به لحاظ آگاهی، حتی به لحاظ تشکل، به لحاظ درکش از مسائل بین‌المللی و حکومت و حاکمیت خیلی فرق کرده. در دوره سال 57 شوراهایی که تشکیل شده بودن بعداً کارخونه معدن جاهایی رو گرفتن، فقط میخواستن اون رو اداره کنن. بعداً تازه گفتن 2 نفرمون رو در شورای انقلاب در کنار اون آخوندهای کله پوک شرکت بدیم. تا اونجا الان تماما میخوان حاکمیت کنن خودشون. گفتم این شعار رو جدی باید گرفت. بنابراین به نظر من داشتن بدیل، کمونیست‌ها مدت‌ها بدیل خودشون رو دادن. این بدیل برای اینکه اجتماعی بشه باید همین کارگر، همین توده مردم بپذیرنش. ما گفتیم که گذشته از اینی که رفرم ها و اصلاحات اقتصادی، اجتماعی، قانونی، فرهنگی اینا میشه، باید نهایتا تبدیل بشه به در هم شکستن دولت بورژوایی. در زمان حکومت پهلوی دولت بورژوایی یعنی اونی که مناسبات سرمایه رو در رابطه با طبقه کارگر حفظ میکنه و دستگاه‌های سرکوبش رو برای این حفظ میکنه، این موند. فقط حکومت تغییر کرد، یه نیروی بورژوا که متکی بود به ناسیونالیسم ایرانی و ایرانی بزرگه و اینا رفت طرفداران اسلام سیاسی اومدن. این تکرار خواهد شد، خیلی بعیده. چرا؟ اون دوره سرمایه داشت از بحران در میومد به طرف رونق میرفت، الان روز به روز بیشتر دچار بحران رو در عمق بحران فرو میشه. خود آمریکا اصلا قدرت رو در ایران که داشت واقعا قدرت عظیمی بود، اصلا نداره اصلا تو ایران. یکی از دستاوردهای چپ ایران علیرغم این همه کمونیستی که کشته شد، نیروهای چپی که کشته شدن، آزادی خواهانی که ناقص العضو شدن یا بیرون رانده شدن به کشورهای دیگه رفتن، علیرغم همه اینا لااقل سبب شد خود این اینا بگن ما ضد آمریکایی هستیم، در حالی که ضد پیشرفت‌های آمریکا، پیشرفت‌های زنان آمریکا، پیشرفت‌های فرهنگی آمریکا هستن. نه، سیستم سرمایه‌شون از آمریکا بدتره. کارگر در آمریکا خیلی محترم‌تر و دستمزدش بهتر از کارگر ایرانی و ایناست. نئولیبرالیسمی که اونجا پیاده شد اینجا بدتر پیاده شده، ولی به هر حال سبب شدن که بگن ما ضد آمریکا هستیم. چرا اینکه خامنه‌ای همین دیروز هم دوباره گفت قدرت از غرب به شرق اومده، یعنی به چین و روسیه. چین و روسیه 2 کشور
سرمایه‌داری کثیف‌تر از بقیه. تو همین جریان که آمریکا و آلبانی مسئله انقلاب ایران و مردم ایران و اینی که آمریکا، اینی که حکومت علیه مردم چه خشونتی بردم به چیز سازمان امنیت، به اطلاع سازمان ملل. این دو کشور کثافت حمایت کردن از ایران با وقاحت تمام. این چین خیلی حقه بازه، خیلی ظاهر سازی میکنه. اینجا نتونست این کارم بکنه. خیلی بدتر از روسیه دفاع کرد از ایران. اونم گفت خامنه‌ای قدرت از چیز هژمونی از غرب اومده به شام. مردم ایران رو نمیشه با این حرفا فریب داد. نیروهای خودش هم مثلا حالیشون نیست مناسبات جهانی چه اینا. ساندیس خورایی همینجور پول پاره کردن، یخچالی بهشون دادن، چیزی بهشون دادن. این بدنه بچه‌های ما برخواهم گشت. رفیق فریدون، بعضی از رسانه‌های بورژوازی دارن پهلوی رو دوباره برنامه‌هاشون نشون میدن، پرچمشون نشون میدن و به یه نوعی میخوان به عنوان آلترناتیو آینده معرفیش کنن. به نظر شما آیا همچین چیزی امکان داره؟ خودشون هم میدونن، اونا با دلشون نیستن. اینا رو عرضه میکنن به ما، پشت سر کارهای دیگه میکنن. اینا میان دفاع میکنن از مردم و از انقلابشون و از اینی که این خشونت علیهشون نباشه و اینا از وجود حکومت موجود دفاع میکنن. تغییر در خودشو میخوان. تغییر رو سلطنت طلب نمیتونه بده. یک نیرویی که تمام سرمایه هاش ادغام شده در سرمایه مخصوصا آمریکا، قدرتی نداره تو ایران، حمایتی نداره تو ایران. فقط رسانه ها هستن و پولایی که میریدن تو دست عده‌ای. من باشون همدردی هم دارم. یه مشت آدمی هستن در خارج نتونستن وارد اون جامعه بشن، جذب بشن، کار پیدا کنن، برن تحصیل بکنن، برن کاری یاد بگیرن. اینا رو بهشون میگن اراذل و اوباش دیگه. اینا رو جمع کردن، یکی یه پرچم دستشون میدن، شعار میدن، حمله میکنن به ماها، حمله میکنن به کمونیست‌ها، حمله میکنن به پرچم‌های ما. اینا در خارج هیچ نمیتونن بکنن. رسانه هم نمیتونه. رسانه وقتی میتونه مؤثر باشه که با پایه مادی اجتماعی و تاریخی و هم اقتصادی جفت بخوره. مثل BBC در زمان حکومت پهلوی که دفاعش از جنبش اسلامی، نیروی اسلامی، خمینی اینا نیازی بود که خود سرمایه امپریالیستی هم بهش نیاز پیدا کرد. الان من فکر میکنم خطر اصلی دو گرایش الان در ایران، من چندین بار تکرار کردم، شانس پیروزی دارن. یکی سوسیالیسمه که علیرغم ضربات عظیمی که خوردیم، کمونیستا، سوسیالیستا، چپای متمایل به سوسیالیسم علمینا به افور هستن تو ایران، فقط پراکندن. دیگه اینه که خود طبقه کارگر جوهر اصلیش اینه. تمام بیانیه‌ها، اطلاعیه‌های پیشروانش اینو نشون میده. شما از واحد بگیر، از نفت بگیر، از هفت تپه بگیر، از کارگران پیشرو داخل به اصطلاح فولاد اهواز بگیر، کارگران دیگه، همه طرفدار یک نوع از بین رفتن استثمار، یک نوع اومدن برابری. تمام اینا شعارهای چپ و کمونیستیه. حقوق زنهایی که به این طریق الان پشتیبانی میشه زن، نه همه خواستای کارگرای کمونیست و کمونیستا و بولشویکا بوده. بولشویکا تصدیق کردن اینا رو. بنابراین این بورژواها به شدت میترسن از اینی که این حکومت توسط انقلاب بره و افتادنش همانو به خطر افتادن کل خاورمیانه و این خلیج فارس و این پولایی که از اونجا میبرن همان. بنابراین من فکر میکنم که اینا میخوان در داخل سپاه، در داخل حکومت، یه نیروی همونطوری که گفتم هستن که میگن این جور نمیشه به انقلاب برخورد کرد. عملا میبینن بورژواهای بیشتر میاد، وکیل میاد، وزیر میاد، فلان میاد، حمایت میکنه. به وزیر نه، وزیر جنوب جرأت نکرده، میان حمایت میکنن. میترسن که اینا طبقات خودشون هم از دست دارن میدن.
اینا طرفدار غربن، طرفدار سرمایه غربن، طرفدار وارد شدن در بازار جهانی هستند، طرفدار چین و روسیه نیستن. چین و روسیه درسته چین سرمایه گذاری حدود کمتر از $1 تریلیون کرده در ایران، ولی اون ریشه پیدا نکرده. ریشه اینا روز اول اینا در انگلیس، فرانسه، آمریکا اینا بودن، سرمایه هاشون اونجا، فرهنگشون اونجا، ارتششون از اونجا بنیان گرفته. همون فرهنگ اینا رو با خودشون دارن، سلاحاشون رو دارن. به نظر من این اصلاح طلبان حکومتی، خامنه ای هم بی خود نیومد طوری صحبت کرد که خودش رو به طریقی همدرد با مردم انقلاب کرده ایران و مردمی که جان باخته دارن، خانوادهایی که جان باخته دارن، همدرد خودشون بی خود نیست. اینا اون پشتا خیلی چیزا میگذره. وگرنه مثلا خاتمی در سال 98 گفت کشت 1500 کشید 5000 بکشید، بیرونشون کنید، داغونشون کنید. الان اومده تکیه میده به این دیگه، اینه که نیرو دارن، آدمای مجرب دارن، آدمای شکندگر بودن، آدمایی که بازجو بودن، که قاضی بودن، آدمایی که در جنگ بودن، در کردستان کشتار کردن. دیگه اینه که صاحب سرمایه های کلان هنوز بینشون هست و عاشق غرب هم هستن، سرسپرده یه سرمایه های بزرگ غربی هستن، ضد کارگران. از وقتی خاتمی اومد کارگران دستمزدشون کمتر شد، از قانون اساسی ببخشید قانون کار محروم شدن. اول گفتن تا 5 نفر کارگاه های نمیدونم 5 نفر زیر 10 نفر، بعدا هم بالای 10 نفر هم حتی. یعنی مقصودم اینه که همچین نیرویی میتونه بدیلشون باشه. اما اگه ناچار بشن هیچ بعید نیست، دیدی انقلاب اینا رو نپذیرفت، هیچ بعید نیست برن به طرف حکومت پهلوی. ولی شما نگاه بکنید یک شعار در داخل به نفع اینا داده شده؟ حتی یکی من سراغ ندارم، من تمام شعارها رو یادداشت کردم، یک شعار هم به نفع اینا به نظر من شانسی ندارن و امپریالیسم اگه ناچار شد رودی بره پشت اینا شکست خواهد خورد. مردم دوباره فکر نکنم همونطور که شما هم گفتین بیشتر شعارا نه شاه میخوایم نه ملا، حکومت به دست شورا یا نه شاه نه رهبر، آره دیگه حکومت به دست شورا، میگه نه شاه میخوایم نه ملا، حکومت به دست شورا، مرگ بر ستمگر، چه شاه باشه چه رهبر. و خیلی از شعارا که نشون میده که حکومت پهلوی رو دیگه نمیخوان. اما خب آمریکا علنا حتی در طول روز از رسانه های بورژوازی زیرنویس میشه که آمریکا میگه که ما قصد عوض کردن رژیم رو نداریم، قصد اصلاحش رو داریم. و احتمالاً همینه که میخواد در خود ساختار رژیم یه اصلاحاتی انجام بده. و بله مواظب با اینا باشیم در داخل، اونا نیروی نیستن. خب وظیفه ما در این برهه تاریخی حساس چیه؟ دفاع بکنیم از همین شعارهایی که کارگران میدن، خودشون میگن نان کار آزادی، اینو متحقق کردیم یا نان کار آزادی شورای حکومت شورایی. دفاع بکنیم از این، کاری بکنیم بیان زمینه رو خوب هموار کنیم. زمینه هموار کردن یکیش هم این صندوقه که هست، یکی اینه که انقلابیون فقط مرگ بر دیکتاتور و خامنه‌ای کافی نیست، دستمزد مطرح کن، کار برای کار مطرح کن، مسکن برای بی مسکن هم مطرح کن. اینا ضرر نمیده به انقلاب بلکه تقویتش میکنه. بعد از اینا که گذار کردی با بدیلت رو پخته کن. رهبرانی دارن، ما میدونیم رهبران خوبی دارن، رهبرانشون چه در میان جوونا چه در میان بازنشسته ها، رهبران بسیار آگاه در میان بازنشسته ها ما میبینیم که اینا مجرب دوره انقلابن، احتمالاً کمونیستای دوره انقلابن، حتی ممکنه زندان شدن، شکنجه شدن. و بعد در میان جوونا خیلی خردمندانه عمل میکنن، اتخاذ تاکتیکایی که دشمن رو فرسوده میکنه، عصبانیشون میکنه، داغونشون میکنه. اینا ما کاری کنیم اینا به هم گره بخورن، اون صندوق تشکیل بشه
برای دستمزدها مبارزه بشه، توضیح بدیم برای انقلابیون که مطرح کردن اینا انقلاب رو تقویت میکنه. تجربه ای رو که من بیان کردم در سال 57 نشون میده. خود رژیم هم میدونن اینا. یکی از ویژگی هاشون اینه که خب در دور انقلاب یا زندان بودن یا شرکت داشتن، دیدن حکومت پهلوی وقت دستمزد زیاد کرد چه سیاسی تر شد، طبقه کارگر بیشتر به میدون اومد. ولی میشه وادارشون کرد. ما باید بگیم میشه، ما باید آمار بدیم، بگیم این همه ثروت اونجاست، این همه پول اونجاست، اون همه درآمد اون گوشه است. اینا رو بدون. ثروتایی رو الان مثلا در زمان شاه آمادگی نداشت بورژوازی برای انقلاب، ثروت‌ها رو از بانک در آورد بیرون برد. فوراً کارمندان آمارشون رو بیرون دادن. من یادمه برای فرمانده نظامی اون دوره که اسمش چی بود، در ترورش هم کردن در فرانسه، 28 میلیون دلار اون دوره با پول اون دوره بیرون برده بود. فوراً آمار دادن. الان آماری نیست. چرا؟ برای اینکه پول از قبل فرستادن. این حکومت از قبل معلوم بوده برای خودشون، همیشگی نیست. برای همینم غارت کردن، طبقه کارگر رو غارت کردن. سرمایه بالاخره از قبل سودش از قبل نیروی کار کارگر، نیروی کار زنده کارگر، نیروی کار مرده قبلی هم مال کارگر. ولی اونجور حریص نیست که به صورت ارزانترین طبقه خاورمیانه در بیاره. کارگران آگاه که از بچه‌های انقلاب کردن یا خودشون هم انقلاب کردن وقت خودش، دیگه اینی که ماهر هم هستن. این حرص دیگه اینی که ببین چه کردن به محیط زیست. تا تونستن جنگل رو پاک کردن، جنگل رو دزدیدن، آب رو از این ور اون ور بردن، آبا رو خشکوندن، آب زیرزمینی رو با اون کشاورزی خیلی غیر علمی طوری بیرون کردن اصلا معلوم نیست اون آبهای زیرزمینی ما اصلا دیگه به سطح قبلی برسه. اینا ثروت عظیم. ببینید آقازاده هاشون یا خانمزاده هاشون دارن 5000 خورده در آمریکا 400 میلیارد دلار فقط پول نقد. مگه پول چیزی؟ کشتی شخصی هم دارن، قایق هم دارن، خونه هم خریدن، باغ خریدن، کاخ خریدن، همه اونا هم هست، اینم هست. پس ببین چه بردن. باید اینا رو از گلوشون درم. ما کار کمونیست هم اینه، اینا رو بگیم. کارگر پیشروانش اینا رو میدونه، ولی توده کارگر درگیر مسائل عظیم روزانه است. کار ما تکرار ایناست براشون. کار ما ببینید کمونیسم یا سوسیالیسم یا جامعه سوسیالیستی مقبوله برای کارگر. علل عموم میگم، علل عموم برای اینکه خب خیلی عادلانه است، خیلی انسانیه، ولی فکر میکنه عملی نیست. ما باید بگیم دست تو عملیه. معلومه اگه تو نه عملی نیست. تمام این همه سال که عملی نشده برای اینکه کارگر و اتحادیه‌های سازشکار بس کردن رو بورژوازی، ساکتش کردن، فقط رفرمیستش کردن، برای انقلاب کاری نکردن. الان دارن کارگرها در دنیا به یه درجاتی به اصطلاح احیا شدن. تو به دست تو میشه این بهشت رو در روی این زمین با دلایل علمی که ما داریم، سوسیالیسم علمی رو داریم و سوسیالیسم بروز شده هم داریم، برشون بیان کنیم. کار ما اینا تبلیغ، ترویج، سازماندهی، آگاهگری. بله سپاسگزارم از حضورتون. خیلی ممنون. و سپاسگزارم از شما بینندگان عزیز که تا این لحظه با پخش زنده ویژه پوشش اعتصابات و اعتراضات در سراسر ایران همراه ما بودید. تا برنامه زنده و دیداری دوباره شاد و سربلند باشید. ایام بکام، به امید پیروزی.
خسته کشتارهای تو بیری، زخمیان صف کشیده هنوز پا بر جا، فاتحان پرشور جاده های بی برگشت، میزبانان بی دریغ رسیدن فردا، زنان خسته کارگاه های کتاب، سفره های خالی و تهدید و باز تهدید، نشد حریف اراده بلند شما، نشد حریف زایش دوباره امید، کارگران تن نداده به معنی تحقیر، ایستادگان زیر بار این همه بیدار، قد کشیدن تن در برابر کابوس، بر همه عاشقان رهایی مبارک باد. زنان خسته کارخانه های شکست، مردان خسته از ظلم و بیگاری، صدا شدین در این سکوت تو در تو، حضور روشنی از جنس بیداری، سرود من سرود کار، سرود آزادی، بغضی که در گلوی ما شد باران، آوازی که شد معنی فریاد، شمعی که در شب سیاه شد تابان، کارگران تن نداده به معنی تحقیر. گوش کن ای شب ای سیاهی، من همون خورشید فردا